أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: برکات خداوند متعال که بر اساس وعده خداوند متعال بر جماعت بنده راستین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل می شود معمولا در گزارش جلسه ذکر می شود. در گزارش اشاره کرده بودم که نمیتوان در این مدت محدود همه تفاقات و حوادث را در مورد چگونگی عنایات خداوند متعال بیان کرد. چگونه خداوند متعال دلهای مردم را به سوی جماعت میگشاید، چگونه خداوند متعال ایمان مردم را تقویت میکند و چگونه دشمنان را ناکام میگذارد. مردم حوادث بیشماری برای من می نویسند و امروز نیز به برخی از آنها اشاره می کنم، زیرا این حوادث وسیله‌ای برای تقویت ایمان قلب بسیاری از احمدی‌ها می شود. در رابطه با این که چگونه خداوند متعال ارواح سعادتمند را از طریق تبلیغ قادر می سازد که به آغوش احمدیه وارد شوند و چگونه جماعت‌های جدید تأسیس می شوند، مبلغ محلی در کنگو کینشاسا آقای حمید در آنجا ما همچنین یک ایستگاه رادیو FM داریم می نویسد. پس از گوش دادن به برنامه رادیو ما در آویرا، امام مسجد محل آقای عیسی به ما تماس گرفت و سپس به خانه هیئت آمد. او عقاید جماعت را درک کرد و بیعت کرد. او نه تنها بیعت کرد بلکه به دوستای خود کلیب اندری بازگشت و به تبلیغ نیز پرداخت. در نتیجه تبلیغ ایشان 24 نفر وارد احمدیه شدند. وقتی مبلغ مرکزی ما برای بازدید به آنجا رفت، 8 نفر دیگر بیعت کردند. اینطور جماعتی در آنجا تأسیس شد. الان یک سو می‌بینیم که چگونه خداوند متعال به این امام نیک‌طبع به شنیدن و درک پیام توفیق عنایت می‌فرماید و از سوی دیگر علمای پاکستان جز مخالفت با جماعت چیزی نمی‌دانند. آقای عمر منوری معلم مبلغ محلی است و برای تبلیغ به روستایی در کنگو کینشاسا فرستاده شد و از مسجدی که متعلق به مسلمانان وهابی بوده بازدید کرد و بروشورها را نیز بین مردم توزیع کرد. برخی از جوانان شیطان در بیرون مسجد شروع به بلند کردن صدا و گریه کردند و شروع به سنگ اندازی کردند. اغلب گفته می شود که مردم افریقا بی سواد هستند و بنابراین آنچه ما می گوییم گوش می دهند، اما در آنجا نیز مخالفت وجود دارد. معلم خود را از سنگ‌ها حفظ کرده و به تبلیغ دیگران ادامه داد که از صبر و بردباری او بسیار متأثر شده بودند. در نتیجه برخی از کسانی که
از مسجد خارج شده بودند دوباره داخل شدند و شروع به گوش دادن به سخنان او کردند. سوالاتی درباره جماعت مطرح شد، ادعاهایی مطرح شد و به سوالات زیادی پاسخ داده شد. جوان شیطون که با جسارت صحبت میکرد گفت تو برای ادای حج به لندن میروی، در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تمام حج‌های خود را در مکه انجام میدادند. معلم به او گفت به من بگو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چند بار حج کردند. آن جوان گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نسبت به تولد به حج مشرف شده بودند. معلم گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فقط یک حج انجام دادند. امام و بزرگانی که در مسجد نشسته بودند آن جوان را توبیخ کردند و گفتند تو فقط فساد میکنی. با این وجود این افراد شیطان شرمنده شدند و رفتند. سپس امام مسجد هیئت جماعت را به منزل برد و دو امام و چند نفر دیگر نیز در آنجا حضور داشتند. اینطور 40 و 42 نفر تحت تاثیر تبلیغ جماعت احمدیه قرار گرفتند و بیعت کردند و جماعت جدیدی نیز در آنجا تأسیس شد. امام تمانی گینی بیساو میگوید تا به امروز از جماعت احمدی میشنوم که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و قرآن و حدیث را قبول ندارید، ولی امروز شاهد برنامه جلسه بودیم. میگوید به برکت این جلسه ما این فرصت را داشتیم که خلیفه شما را صرفاً در پرتو تعلیم خداوند متعال و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم قرآن و حدیث نصیحت میکرد ببینیم و بشنویم. امروز یقین دارم که تبلیغات نادرست علیه جماعت انجام می شود و همیشه تبلیغات دروغ علیه جماعت های الهی انجام می شود. امام از همین مسجد می گوید امروز وارد جماعت احمدیه می شوم و پیام جماعت را به همه مردم ابلاغ می کنم. به فصل الهی تبلیغ می کند و سوره های محلی جدید تأسیس می شود و این گونه جماعت جدید آنجا تأسیس شود. بنابراین مخالفان ما در پاکستان نباید صرفاً به خاطر آن با ما مخالفت کنند، بلکه باید آموزه های ما را بشنوند و بخوانند و بفهمند و سپس هر ادعایی که دارند مطرح کنند. این همان پیامی است که حضرت مسیح موعود علیه السلام هم بارها و بارها فرموده اند که مردم فقط مخالفت میکنند، حداقل سخنانم گوش فرا دهند. امیر جماعت از لیبریه در مورد اینکه چگونه خداوند متعال علی رغم مخالفت‌ها از ما حمایت میکند نوشته است 2 سال پیش چند نفر از شهر گیناگل در شهرستان نیمبا کاویناتا وارد جماعت احمدی شدند. قبل از این آنها یا مسیحی بودند یا غیر مذهبی. پس از بیعت مقدمات ترتیب اخلاقی نیز یک کلاس آموزش اخلاقی برای این افراد و اقامه نماز در خانه یک نفر فراهم شد. آقای مرتضی مبلغ محلی روزی پس از اقامه نماز مردم را تشویق کرد که دعا کنند خداوند متعال زمینی مناسب برای ساختن مسجد به آنها عطا کند. این منطقه مرکز مسیحیت و افراد غیر مذهبی است و مسلمانان را نمیپسندند. بنابراین تهیه زمین برای ساخت مسجد بسیار دشوار بود. در حالی که هنوز در این مورد صحبت میکرد، وقتی آقای دان، یک فرد مذهبی که حتی به خدا هم اعتقاد نداشت، آنجا نشسته بود، برخاست و گفت از زمانی که مبلغ به روستای ما آمده است بسیار با اخلاق است و با همه ملاقات می کند و با هم در یک ظرف با ما غذا می خورد، تا جایی که حتی پیش من می آید و حال من را می پرسد، در حالی که من ملحد و مشروب می خورم. من تا حالا چنین اخلاقی ندیده بودم. من زمینی دارم که میخواستم خانم بسازم اما امروز این زمین را برای ساخت مسجد وقف میکنم. چند روز بعد
او نیز بیعت کرد و نوشیدن مشروبات الکلی را کاملا ترک کرد. دست به تغییر انقلابی زد و ادامه داد. در اخلاص پیشرفت کرد. او در اخلاص خود به حدی پیشرفت کرد که در آن مردم شاهد بودند که چگونه او به یک شخص کاملا متفاوت تبدیل شد. بنای مسجد از آنجا شروع شد و مردم به رئیسی شکایت کردند که اجازه ساختن مسجد را ندهد. اما آقای دان با شجاعت فراوان گفت من زمین را برای مسجد دادم و اینجا ساخته می شود. لذا کار ساخت مسجد به پایان رسید و این اولین مسجد در منطقه است. نام آن مسجد بیت نور است. این گونه است که به لطف خداوند متعال غیر مسلمانان و حتی ملحدانی که به خدا ایمان ندارند نه تنها به وجود خدا یقین پیدا می کنند بلکه اسلام را به عنوان دین حق نیز میپذیرند. در شهر نیاسلیک بوروندی به دلیل مسلمانان آنجا مخالفت‌های زیادی با جماعت وجود داشت و امام مسجد اهل سنت تمام تلاش خود را برای بستن مسجد جماعت انجام داد. او حتی سعی کرد که با مقامات دولتی ملاقات کند اما فایده ای نداشت. مسجد این امام معلم ما حمزه اندونیمی را برای پرسش و پاسخ فراخواندند. در این جلسه موضوع رحلت حضرت عیسی علیه السلام مطرح شد. وقتی معلم وفات حضرت عیسی علیه السلام را از طریق قرائن قرآن ثابت کرد، این عالم خودخوانده بی پاسخ ماند. در نتیجه به مبارزه با معلمان ما پرداخت و بر جماعت حکم کفر صادر کرد. پس از آن یک مسیحی برخاست و از عقاید جماعت حمایت کرد و به روحانی گفت که جماعت احمدی مسلمان هستند و گفت اسلام شما قابل درک نیست، در حالی که اینها جماعت احمدی به راحتی قابل درک است. از سوی دیگر در مسجدشان بین آن روحانیون نزاع در گرفت که باعث شد دولت درگیر شود. دولت مجبور شد مسجد آنها را به مدت 3 ماه تعطیل کند. آنها می‌خواستند مسجد ما را ببندند اما مسجد خودشان را بستند. حالا این همان نقشه است که به اصطلاح علما همه جا دنبال می‌کنند تا مسجد احمدی ها را ببندند. درست مثل پاکستان، اگر مساجد را نبندند مناره ها یا محراب ها را می شکنند. اکنون در هیچ جایی قانون پاکستان نوشته نشده است که احمدی ها حق مناره سازی ندارند، اما دولت چاره جز تعظیم در برابر این به اصطلاح علما و روحانیون ندارد. در هر صورت تمام تلاششان را می کنند که به هر نحوی آسیبی به آنها وارد شود، اما انشاءالله خودشان روزی از بین می روند. در پاکستان ما از نشر قرآن منع شده ایم، چه رسد به ترجمه آن. حتی انتشار آن جنایاتی نابخشودنی است. حتی با خط ساده عربی در واقع برخی افراد با چنین برخوردهای خشن مواجه شده‌اند و مواردی نیز وجود داشته است. فقط به این دلیل است که به تلاوت قرآن کریم گوش می‌دهند یا ضبط آن را پخش می‌کنند. این اسلام الان این روحانیون خودخوانده است. این روحانیون دین را کاملا تحریف کرده‌اند. در مقابل به آن ببینید که خداوند متعال چگونه راههایی را برای ما واس می‌کند، چگونه قرآن کریم را در کشورهای مختلف جهان منتشر می‌کنیم و قرآن ما در همه جا مخصوصاً ترجمه ها صرف نظر از این که به چه زبانی باشد پسندیده است و توجه مردم به سمت خود جلب می‌کند. یک معلم از دارالسلام تانزانیا میگوید که برای توزیع بروشورها به یک منطقه رفت. او همچنان کتاب‌های جماعت را می‌فروشد که از طریق اون با تبلیغ ارتباط برقرار می‌شود. او میگوید یک روز از یک فرد غیر احمدی که در 30 کیلومتری از من زندگی می‌کرد بهش زنگ زد و گفت که ترجمه سوالی قرآن کریم را می‌خواهد. معلم به او گفت که می‌تواند قرآن را در منطقه نزدیک پیدا کند، ولی اون شخص پاسخ داد من در اصل ترجمه و تفسیر جماعت را دوست دارم. به هر حال
دیگران ریز ترجمه کردن، ولی شیوهی که جماعت اون را ترجمه کرده همون چیزی است که من از اون لذت میبرم وقتی مطالعه میکنم، چون این ترجمه منطقی است و این همون ترجمه است که من میخواهم داشته باشم. آقای بلال مبلغی اسمالی می نویسد جماعت احمدیه توفیق برگزاری نمایشگاه قرآن را داشت. دانش آموزی به غرفه آمد و با ترجمه فرانسه قرآن آشنا شد که ترجمه فرانسوی فعلی بهترین ترجمه موجود است. در این باره این مرد جوان گفت که قبلا نسخه ای از ترجمه فرانسوی در خانه داشت که بهتر از ترجمه است که توسط جماعت تهیه شده است. در هر صورت به خانه رفت و قرآن آورد. او سپس بیش از 1 ساعت وقت گذاشت که توضیح دهد که چگونه ترجمه ما بهتر از ترجمه غیر احمدی ها بوده است. او به مقایسه این دو ترجمه ادامه داشت. او یک انسان عادل و با انصاف است. در نهایت چاره جزی نداشت که بپذیرد ترجمه جماعت بهترین است و در واقع فهم قرآن از طریق آن بسیار آسان تر است. سپس یک نسخه قرآن را خرید و با خودش برد. تعلیم ناب اسلام و ایمان به خداوند متعال چطور از آموزه های جماعت و کتاب های حضرت مسیح موعود علیه السلام در میان مسلمانانی که اهل تقوا هستند افزایش می‌یابد. در این باره روایت تعریف می‌کنم که در نمایشگاه کتاب جراحت آقایی به نام جولیموس که مهندس نرم افزار است و به غرفه جماعت آمد و شروع به تماشای تصویر حضرت مسیح موعود علیه السلام و کتاب‌های جماعت کرده. بعد از مدتی آقای مذکور با مبلغ ما که در حال انجام وظیفه بود و اشک در چشمانش حلقه زده بود شروع به صحبت کرد و گفت امروز اگر بتوانم به عنوان مسلمان در برابر شما بایستم فقط به خاطر جماعت احمدی است. جماعت احمدی به من لطف بزرگی کرده است. از او پرسیدند که آیا احمدی هستی و جماعت چه لطفی به او کرده است؟ پاسخ داد من احمدی نیستم، اما آنقدر از دین دور شدم که بی دین شدم. اما پدرم در خانه من چند کتاب قدیمی از جماعت احمدی دارد که مؤلف آن حضرت میرزا غلام احمد قادیانی علیه السلام اند. آن کتابهایی را مطالعه کردم که حضرت مسیح موعود علیه السلام در آنها دلایلی بر وجود خداوند متعال آورده‌اند که چشمانم را باز کرد و در حیرت فرو رفتم و من به وجود خداوند متعال یقین پیدا کردم. این گونه حتی افرادی که ملحد شده بودند از مطالعه کتاب‌های جماعت می‌توانند درباره به ایمان خود ایمان بیاورند، دوباره به ایمان خود ایمان بیاورند. وی در ادامه گفت اکنون به طور منظم سایت جماعت احمدی را مطالعه می‌کنم. ادله‌ای که جماعت احمدی به نفع اسلام ارائه می‌کند ایمان من را تقویت می‌کند و علم مرا نیز افزایش می‌دهد. به خاطر جماعت احمدی است که امروز مسلمان هستم. در غرب کشورهای مانند سوئد یا دانمارک و غیره هستند که قرآن را بی احترامی می‌کنند، اما وقتی آموزه‌های زیبای اسلام به آنها ارائه می‌شود نگرش مخالفان تغییر پیدا می‌کند. بنابراین امروز تنها جماعت احمدی است که در اطلاع مقام و مرتبه قرآن در نزد دیگران تلاش می‌کند و معارف واقعی آن را برای دیگران تبیین می‌کند. یک بانوی آلمانی می‌گوید که نمایشگاهی از قرآن و کتاب‌های جماعت احمدی برپا بود. این نمایشگاه شامل موضوعات مختلف اسلام بود. آیا قرآن و گزیده احادیثی که نشان می‌دهد اسلام به هیچ وجه خشونت را ترویج نمی‌کند؟ این بانو گفت جماعت شما معارف اسلام را برای ما به گونه‌ای آسان بیان کرده است. من دلیلی نمی‌بینم که با اسلام یا قرآن مخالفت کنم. تبلیغ قرآن کریم و ادبیات دارای معارف اسلامی چه تأثیری بر مردم دارد؟ رویداد دیگری را در این زمینه عرض می‌کنم. در نمایشگاه کتاب گلاغات استاد مسلمانی پروفسور شبانه یاسمین برای دیدن غرفه ما آمد. وقتی غرفه ما را دید بسیار خوشحال شد. ترجمه اسامی قرآن کریم این نمایشگاه در آسام برگزار می‌شد را برداشت و خطاب به استاد و همکارش گفت
امروز رویای من به حقیقت پیوست. مدتی است که در جستجوی ترجمه آسامی قرآن کریم را درخواست کرد، اما چون آن را نداشتم نتوانستم آن را به او ارائه دهم. من جلوی شرمنده شدم و از مسلمانان بودنم پشیمان شدم. بعد از فوت معلمم امروز این قرآن را پیدا کردم. آن زمان اگر این هزاران روپیه قیمت داشت من این را می خریدم. تنها به برکت خداوند متعال است که حتی در جاهای دور که قرآن کریم و سایر کتب اسلامی در دسترس مسلمانان نیستند، جماعت احمدیه با نمایشگاه کتاب نیازهای معنوی و دینی آنان را برآورده می کند. سپس در طولگاه نمایشگاه کتاب دماجی خانمی به نام بانتی دوباره بود که در حال حاضر معبدی برای لارد شیوا می سازد و عقاید او را تبلیغ می کند. او یک هندوست. وقتی غرفه ما را دید متحیر ماند که در منطقه‌ای که تعداد بسیار کمی مسلمانان وجود دارد یک غرفه کتاب اسلامی وجود دارد. او به غرفه ما آمد و گفتگو کرد. او بسیار خوشحال و راضی برگشت. روز بعد دوباره از غرفه بازدید کرد و برای همه در غرفه میوه آورد. دیدن قرآن کریم بسیار خوشحال شد. قرآن را خرید و گفت امروز به آرزویم رسیدم. او قرآن کریم را خرید و به سینه خود گرفت. او هم با آن عکس گرفت. مبلغ جمهوری چک، یکی از کشورهای اروپای شرقی، میگوید که جوانی به غرفه ما آمد و گفت من به این نتیجه رسیدم که خدا وجود دارد، اما نمیدانم کدام دین مرا به خدا خواهد برد. چند سال است که به مطالعه ادیان مختلف می پردازم، اما به این نتیجه رسیدم که فقط جماعت احمدیه به همه چیز پاسخ می دهد که دل و ذهن من را راضی می کند. من اینجا احساس معنویت می کنم. ملا روحانیون دینی باید به این سوال پاسخ دهند که چه کسی معارف قرآن را به این همه تبلیغ می کند. وقای ایمان آور نیز وجود دارد که چگونه خداوند متعال وسیله‌ای برای باز شدن راه‌های تبلیغ ایجاد می کند. ما در پاکستان کاملا محدود هستیم، اما در جاهای دیگر علی‌رغم برخی موانع خداوند متعال آسانی ایجاد می کند. مبلغی از گینه بیساو می نویسد دسامبر گذشته از جزیره کاپوت بازدید کردیم. در این بازدید ما نیاز شدیدی برای جماعت به داشتن یک برنامه رادیویی احساس کردیم که می تواند به انتشار سریعتر پیام جماعت کمک کند، ولی علی‌رغم تلاش‌های فراوان جماعت در آنجا ثبت نمی‌شد. به این سبب ما نمی‌توانستیم یک برنامه رادیو داشته باشیم. او میگوید که پس از پایان رسیدن این بازدید تعداد زیادی اعلامیه در گینه بیساو چاپ و به کاپوت فرستاده شد و در آنجا به طور گسترده توزیع شد. او میگوید بعد از خواندن اعلامیه یک نفر با دفتر جماعت تماس گرفت و گفت که میخواهم اطلاعات بیشتری در مورد جماعت کسب کنم و به همین دلیل جلسه‌ای ترتیب داده شد. او از جماعت مطلع شد و سپس گفت چرا موضوعهای جماعت خود را در رادیو به اشتراک نمیگذارید؟ ما به او گفتیم که تلاش کردیم اما نتوانستیم یک برنامه رادیویی را اجرا کنیم. او گفت که ایستگاه رادیویی خودش را دارد و خودش مدیر است. ما می توانیم برنامه من را به ایستگاه رادیویی او اجرا کنیم و پیام جماعت را منتشر کنیم. اینطور خداوند متعال راه‌های جدید را گشود. مبلغی اسماعیلی می نویسد احمد توری که اهل روستایی در منطقه کولی کور است به جلسه سالانه مالی آمد و گفت که در مالی فرقه‌ای وجود دارد که به نماز و ارکان اسلام اهمیت چندانی نمی‌دهد. این فرقه نام نماز و نام ارکان اسلام اهمیتی می‌دهد، ولی خود را مسلمان می‌نامند، ولی احمدی‌ها مسلمان نیستند. وی ادامه داد او از این فرقه بود اما دلش راضی نبود. طبیعی بود و اظهار داشت که اگرچه میگویند نیازی به ارکان اسلام و ایمان و نماز نیست، اما قلبش راضی نبود و این بسنده کند.
روزی داشت رادیو گوش میکرد و اتفاقاً برنامه رادیو جماعت بود که در آن نحوه سه اقامه نماز آموزش داده میشد و این را با دقت گوش میداد و پس از آن دائما به برنامه رادیو جماعت گوش میداد که این اطمینان را در او ایجاد کرد که این افراد مسلمان واقعی هستند. اما مردم روستایی او به او گفتند که همه علمای اسلام آنها را از اسلام بیرون کردند و میگوید وقتی دیدم مردم اینجا نماز و تهجد میکنند در دلم احساس رضایت کردم. من از دین چیزی زیادی نمیدانم، اما هرچی از اسلام میدانم در اینجا به چشم خود شاهد بودم و امروز وارد آستان احمدیه شوم. همانطور که گفتم احمدیه در پاکستان از خواندن، از گوش دادن و یا حتی داشتن نسخه از قرآن کریم منع شده‌اند و این برای آنها جنایت بزرگی محسوب می شود. اما این همان کتابی است که جماعت احمدیه برای انتشار پیام اسلام به جهان و در نتیجه اصلاح جهان از آن استفاده می کند. آقای شرجیل مبلغ در میکرونیشیا می گوید مدتی پیش شخصی به نام سایمون گیدون برای گرفتن نسخه از قرآن کریم به من تماس گرفت. مدتی گذشت و بعد از به طور غیر منتظره پیامی از او دریافت کردم که می‌خواهد بیاید و با من ملاقات کند. وقتی به مسجد رسید گفت که انجیل را تمام عمر با جزئیات کامل خواندم، اما علیرغم تلاش‌هایش آموزه‌هایی از آن به دلش ننشسته است و چیزی را درک نکرده است. اما وقتی شروع به خواندن قرآن کریم کرد گویی هر کلمه وارد قلبش می شود. او در شگفت بود که چگونه ممکن است در تمام عمرش اشتباه کرده باشد و از تعلیم قرآن بی نصیب بماند. پس از آن نزد مادرش رفت و به او گفت که برای پذیرفتن اسلام به مسجد می روم. بستگانش نیز در آنجا حضور داشتند و به او گفتند که اشتباه می کنید و او را تنبیه کردند. در پاسخ گفت هر کاری که دوست داری می توانی انجام دهید، اما من در قلبم مسلمان هستم. او می گوید وقتی سایمن این را به من گفت اشک در چشمانش جاری شدند. اونا تنها وارد جماعت شده است بلکه اکنون شجاعانه پیام آن را تبلیغ می کند. ارواح پاک در سراسر جهان از طریق جماعت احمدیه وارد اسلام می شوند. امیر اسپانیا می نویسد پس از انجام تحقیقات فراوان مردی اسپانیایی به نام فرانسیسکو بسوس در ژانویه 2023 مسلمان شد. او اسلام را به عنوان دین واقعی پذیرفت، اما در مورد عدم اتحاد بین مسلمانان تأمل کرد. او احساس می‌کرد که پس از دوران حضرت علی رضی الله عنه مسلمانان نتوانستند با هم متحد شوند و او مقداری تاریخ اسلام را مطالعه کرده بود و احساس می‌کرد که اکنون مسلمانان تنها تحت نظام خلافت می‌توانند متحد شوند. از کجا می‌توانست چنین نظام خلافت را بیابد؟ در مارس 2023 او با احمدی به نام آقای طارق ارتباط برقرار کرد که به او پیشنهاد کرد که در مورد احمدیه تحقیق کند. از این رو 3 ماه در مورد احمدیه تحقیق کرد و پس از تحقیق بعید کرد او اکنون مرتب در نماز جمعه و دیگر مراسم شرکت می‌کند. خرموف ترگان اهل تاجیکستان است و این روزها در قرقیزستان اقامت دارد. او میگوید من اینجا در کاشغر کار میکنم و احمدی‌هایی هم بودند که در آنجا کار میکردم و بعد از آنها نام برد. حدود 3 سال در مورد جماعت با ایشان صحبت کردم و بعد از آن یقین پیدا کردم که احمدی اسلام واقعی است و حضرت مسیح موعود علیه السلام مهدی علیه السلام اند و حضرت عیسی علیه السلام از دنیا رفته‌اند و بعید کردم و وارد جماعت احمدی شدم. سپس درخواست دعا می کند لطفاً دعا کنید که خداوند متعال به من توفیق خدمت در راه اسلام را عنایت فرماید و من با تقوا شوم و شروط 10گانه بیعت را عمل کنم. آقای عطاالواحد مبلغی از روسیه می نویسد خداوند متعال توجه جوانانی را به احمدیه جلب کرد. او در شهر کوچکی زندگی می کند و حدود 1.5 سال بیش
با او در تماس بودیم. پدرش از مذهب دور شده بود، اما مادر مارسل یک مسیحی ارتدوکس بود. مارسل، این مرد جوان، یک برادر بزرگتر دارد که او نیز مسیحی است. توجه مارسل به دلیل ریشه مادری پدرش به اسلام جلب شد، زیرا او در اصل مسلمان بود و لذا به سوی اسلام مایل شد و اسلام را پذیرفت و اسلام سنی را پذیرفت. اسلام اهل تسنن را پذیرفت. او حتی پس از پذیرش اسلام میگوید که سوالات زیادی در مورد تعلیم برایم پیش میآیند و روحانی محل نمیتوانست پاسخ قانع کننده بدهد. ناراحتی بیشتر شد و در این مدت بود که خداوند متعال از طریق اینترنت او را به جماعت احمدی روسیه متصل کرد و مارسل از آنها شروع به دریافت پاسخهای رضایت بخشی برای سوالات خود کرد. او میگوید خیلی جاها رفتم تا اسلام را بفهمم، اما اسلام واقعی را در احمدیه یافتم. از این رو بعید کرد. مسئول مبلغ در فیلیپین میگوید در جزیره در اینجا 139 نفر وجود دارند که بعید کردند، از جمله مدیر یک مدرسه و 2 امام و همچنین 4 امام جماعت مساجد. حاجی عیسی، یکی از امام جماعت یک مسجد، میگوید مسجدی که او امام جماعت بود اکنون متعلق به جماعت احمدی است. شخص دیگری نیز زمینی در کنار مسجد به جماعت هدیه داده است که قرار است در طول سال در آن خانه هیئت ساخته شود تا یک مبلغ دائمی محلی تعیین شود. این امام هم قربانی مالی می کند. اینطور نیست که به سادگی پول جمع کند. مبلغ مغازه و تجارت دارد و فداکاری های مالی هم می کند. روزی گفت 500 پزو فدای مالی کردم و بعد برای تقویت ایمانش فردای آن روز خداوند متعال از جایی به طور غیر منتظر 100,000 پزو به او داد. این گونه است که خداوند متعال خود انسانهای پاک را هدایت می کند. مبلغ اهل منطقه سیکاسو در مالی می نویسد مروان کولیبالی به خانه هیئت احمدی آمد و گفت که می خواهم بیعت کنم. او گفت که رادیو احمدی را با علاقه گوش می کردم و با اکثر موارد درباره جماعت موافق بودم، اما دلش نمی گذاشت بیعت کند. او گفت یه روز قبل از آن که به رادیو گوش می داد به خواب رفت و در خواب دید که ماه در آسمان برق می زند و تصاویر 2 نفر در ماه وجود دارد. یک عکس بزرگ و دیگری کوچک بود و بچه های نزدیک فریاد می زدند. این عکس های امام مهدی و خلیفه است. آقای مروان در خواب می گویند که از بزرگی در همان نزدیکی پرسید که آیا می توانی این عکس ها را هم ببینی و او پاسخ داد که نمی تواند ببیند، اما می گوید دلش راضی شد که احمدی جماعت حقیقی است که از آمدن حضرت مهدی علیه السلام خبر می دهد. وقتی عکس‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفا را دید، شناخت که عکس بزرگتر از حضرت مسیح موعود علیه السلام است و عکس دیگر از من است و گفت این همان عکس‌هایی است که در رویا دیده است. امیر جماعت اسپانیا می نویسد آقای کارلوس امسال بیعت کرد. او بیشتر مسلمان شده بود و عبدالسلام نامیده شد. در خواب حضرت مسیح موعود علیه السلام را دید که او را به صلح و امنیت دعوت می کند. بعد از آن خواب روزی همسرش در اینترنت چیزی را به او نشان داد که تصویر حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. او متذکر شد که این همان کسی بود که در خواب او را به سوی آرامش دعوت می کرد. پس از آن به تحقیق در مورد احمدیه پرداخت و پس از چند روز خواب دیگری دید. در خواب حضرت مسیح موعود علیه السلام به او فرمودند من امام مهدی و مسیح هستم. بعد از این خواب با اینکه قلبش احمدیه را پذیرفته بود رسما بیعت نکرد و به تحقیق ادامه داد. حضرت مسیح موعود علیه السلام را برای بار 3 در خواب دید. این بار اظهار ناراحتی بر چهره آن حضرت نمایان بود. پس از آن او بلافاصله با جماعت تماس گرفت و بیعت کرد. علیرغم تلاش‌های بی‌وقفه دشمنان ما، نوکشان در ایمان خود ثابت قدم هستند.
یکی از اعضای مسن اهل مهدی آباد بورکینا فاسو آقای سیدو جاکا میگوید زمانی که اکثریت روستای ما احمدیه را پذیرفتند، یکی از پسر عموهایم ساکن عربستان سعودی با ما تماس گرفت و تمام هزینه‌های سفر را تقبل کرد. وقتی به آنجا رسیدیم ما را به زیارت کعبه برد و گفت اینها اماکن مقدس اسلامند. اسلام از اینجا سرچشمه گرفت، نه از پاکستان. پس در اینجا به عقاید وهابی پایبند باشید و از احمدیه دست بردارید. گفتم ما را آوردی اینجا که این را به ما بگویید. سرش را به علامت تایید تکان داد. من گفتم در سایه این مکان مقدس میستم و دعا میکنم که در زندگیم زمانی فرار نرسد که نچار به انکار احمدیه کنم. دعا کردم که خداوند متعال جانم را در حالت اعتقادی بگیرد و هرگز از ایمان روی برنگردانم. پس از آن من به صورت به بورکینا فاسو بازگشتم. چنین شد که همان پسر عمویی برای دیدار خانواده با بستگان خود به بورکینا فاسو آمد و حاج ابراهیم او را تبلیغ کرد. در نتیجه او نیز وارد آستان احمدیه شد. بنابراین کسی که میخواست ما را از احمدیه دور کند خود احمدی شد. امیر جماعت بورکینا فاسو در رابطه به اسم و اراده در مواجه با مخالفت ها میگوید که معلم منطقه دوری آقای عمر دکو گفت روزی جمعی از روحانیون وهابی به خانه من آمدند و به من گفتم من از احمدیه دست بردارم وگرنه مرا خواهند کشت. عمر دکو پاسخ داد ممکن است مرا بکشید، اما من نمیتوانم از احمدیه دست بردارم و از تبلیغ دست بردارم. پس از این آنها با عصبانیت رفتند. فردای آن روز افراد مسلح به خانه او آمدند و سایر اعضای احمدی به او توصیه کردند که به دوری برود. در آن شب معلم با خانوادش به نماز مشغول شد و از خداوند متعال راهنمایی خواست. معلم شخصی را در خواب دید به نام اسماعیل. گفت ای عمر کجا می روی؟ او پاسخ داد دوری. مرد پاسخ داد بسیار خوب. صبح روز بعد پس از این خواب او با یک راننده تاکسی به دوری مواجهت کرد که مطمئن شد او سالم به اونجا رسیده است. با رسیدن به دوری همسرش تماس گرفت و به او گفت که افراد مسلح به دنبال او هستند. اینطور در این راه خداوند متعال نیز جان او را نجات داد. روستایی در اوسین نیجریه آقای بدر ادیمی احمدیه را پذیرفت. او کشاورز است. او قبل از پذیرش احمدیه یکی از اعضای فعال گروهی بود که مخالف جماعت ما بودند. او میگوید مبلغ در روستای مرا با جماعت آشنا کرد و علاقم برای شناخت بیشتر جماعت احمدیه بیشتر شد. پس از مدتی تحقیق احمدیه را پذیرفتم. پس از بیعت مجبور شدم مخالفت شدید سایر اهالی روستا را تحمل کنم. 3 ماه به من فرصت دادند تا از احمدیه دست بکشم وگرنه خانه‌ام ویران می شود. من خیلی نگران بودم. یه روز برای کار در مزرعه رفتم. طوفان شدیدی در حال فرود آمدن بود و من مطمئن بودم که وقتی برگردم خانه‌ام در اثر طوفان از بین می رود. وقتی به خانه‌ام برگشتم دیدم تمام خانه‌های دیگر سمت راست و چپ خانه من ویران شده اند. حدود 50 خانه ویران شده اند. نه تنها سقف خانه ها ویران شد بلکه تمام سازه های آنها نیز به آوار تبدیل شد. در این مدت به یاد سخنی افتادم که دشمنان به من می گفتند چون احمدیه را پذیرفتی روزی به خانت برمیگردی و می بینی که خانت ویران شده است. من به خدا دعا کردم که اگر این جماعت شماست و اگر حضرت مسیح علیه السلام همان مهدی موعودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ظهورش را پیشگویی کرده‌اند نگذارید خانه من بیفتد. وقتی باران تمام شد وارد خانه شدم دیدم که همه اتاق‌ها محفوظند و با وجود اینکه بسیاری از خانه‌های مجاور ویران شده بودند هیچ آسیبی وارد نشده است. بعد از این واقعه ایمان
ایمان من به احمدیه تقویت شد و یقین دارم که این جماعت یک جماعت الهی است. در هر کشوری از جهان خداوند متعال چنین رویدادها را بروز می‌دهد و هر جا کمک خداوند با حضرت مسیح موعود علیه السلام دیده می شود که ما را معارف واقعی اسلام را آموخت. این بزرگترین دلیل بر حقانیت جماعت احمدیه است. به فضل خداوند متعال این حوادث باعث تقویت ایمان مردم می شوند. خداوند متعال به جهانیان نیز توفیق دهد که این را ببینند و آنان را به یقین در ایمان خود برسند. اینک به ذکر چند تن از اعضای متوفا می پردازم و نماز میتشان را غایب اقامه می کنم. در کنار این می خواهم بگویم که این روزها کووید یک بار دیگر در حال گسترش است. مردم باید در این زمینه احتیاط کنند. اولین عضو متوفا که به آن اشاره می کنم خانم امت الهادی همسر پیر ضیاءالدین است. او دختر حضرت دکتر میر محمد اسماعیل بود. او چند روز پیش در سن 92 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. پسرش پیر شبیر احمد نایب رئیس جماعت در اسلام آباد است و پسر دیگرش سرتیب دبیر احمد مدیر بیمارستان فضل عمر است. او پس از بازنشستگی زندگی خود را وقف کرد. او دو دختر نیز دارد. پسرش میگوید من و خواهران و برادرانم از کودکی مادرم را به نماز خواندن و تلاوت قرآن دیدیم. او مرتب صدقه میداد و امتیاعی را تماشا میکرد. او به طور فعال در فراخوان‌های مالی مختلف جماعت شرکت میکرد. او به دلیل مشارکت در فراخوان تحریک جدید عضو دفتر اول بود. در سال 1971 در جریان جنگ بین پاکستان و هند سرتیب ضیاءالدین همسرش در شرق پاکستان در سال 1971 در جریان جنگ بین پاکستان و هند سرتیب ضیاءالدین همسرش در شرق پاکستان که اکنون بنگلادش است، او برای مدت طولانی در آنجا ماند. پسرش پیر دبیر میگوید مادر و خواهر کوچکترم همانجا بودند. بعد از مدتی پدرم مادر و خواهر کوچکترم را برگرداند. مادرم همیشه نگران بود اما هرگز نگرانی خود را به ما بچه ها ابراز نمی کرد بلکه به ما اطمینان می داد. 6 ماه بعد از شوهرش برگشت. همیشه در عید به ما توصیه می کرد که مراقب فقرا باشیم و به آنها هدایای پولی بدهیم. او سالی 2 بار مبلغ هنگفتی را به انسانیت اول اهدا می کرد. دکتر نوری نیز این را در مورد او ذکر کرده است. او برای نصب چاه‌های آب، پمپ‌های دستی برای آموزش کودکان و تهیه غذا به فقرا کمک مالی می کرد. دکترش امت الکبیر طلعت می گوید او قرآن را با صدای بلند تلاوت می کرد و هرگز غیبت نمی کرد. او همچنین دیگران را از غیبت باز می داشت. او با خلیفه پیوند ارادت داشت. او امتیاعی را تماشا کرد و به طور مرتب خطبه جمعه گوش داد. او همیشه به ما توصیه می کرد که خواندن کتاب‌های جماعت ما فایده زیادی دارد. او همچنین علاقه زیادی به مطالعه داشت. او همیشه کتابی کنار بالش داشت که می خواند. او بسیار عالی برخورد می کرد. نوش می گوید هر وقتی سوره جدید از قرآن را حفظ می کردیم برای تشویق به ما جایزه می داد. یادم است بعد از نماز فجر دائما به نماز و ذکر خدا مشغول بود. او به من توصیه می کند که همین کار را انجام دهم. صبح بعد از آماده شدن قرآن کریم را همراه با تفسیر آن مطالعه می کرد. حدیقت الصالحین روحانی خزائن را هم می خواند و بعد صبحانه می خورد. خداوند متعال او را مورد رحمت و مغفرت خویش قرار دهد و مقامش را ارتقا ببخشد. باشد که فضایل او را در بین فرزندانش را نیز القا کند. ذکر بعدی متعلق به
محترم ثاقب کامران است که واقف زندگی بود و در حال حاضر به عنوان نایب وکیل سمیع بصری خدمت می‌کرد. وی به حکم الهی در سن 42 سالگی دار فانی را وداع گفت. پزشکان میگویند که وی بر اثر مسمومیت غذا از دنیا رفته و فاجعه دیگر این است که حدود 45 دقیقه قبل از رحلت ثاقب پسر شریف کامران که او نیز همان غذا را خورده بود درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. جد بزرگواری پدری ثاقب کامران حضرت چودھری مولا بخش تلوندی از جملان گرداسپور بود که به دست حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کرد. آقای کامران جان خود را وقف خدمت به اسلام کرد و وارد جماعت احمدیه شد و پس از فراغت از آنجا در جاهای مختلف منصوب شد. خداوند متعال به او یک دختر و 2 پسر عطا فرمود. رمیسه کاشفه 17 سال و غالب کامران 13 سال سن دارند. پسر کوچکش نیز با او درگذشت. خانواده بیمار شدند و خداوند متعال بقیه را نجات داد. پس از فارغ التحصیلی از جامعه به نظارت اصلاح و ارشاد مقامی منصوب شد و سپس به تخصص در رشته حدیث انتخاب شد و بعداً از وکالت تعلیم تحریک جدید به ادامه تحصیل در زبان عربی به سوریه فرستاده شد، اما به دلیل اوضاع و احوال اونجا یا شاید به دلیل دیگری مجبور به بازگشت شد. پس از آن در آذر ماه 1397 استودیوهای تحریک جدید تأسیس شد و به نایب وکیل سمیع بصری تحریک جدید منصوب شد و تا زمان رحلت در این سمت به خدمت ادامه داد. خداوند متعال به او 17 سال خدمت عطا فرمود. مادرش صدیقه بیگم میگوید که کامران قبل از اعلام فراخوان وقف نو به دنیا آمد و از حضرت خلیفه 4 مسیح درخواست کرد تا 2 پسر خردسالش را در وقف نو بپذیرد. حضرت خلیفه 4 مسیح درخواست او را پذیرفتند و شامل آنها شد. همسرش میگوید که شخصیت بسیار زیبایی داشت و نمیتوان آن را با کلمات توصیف کرد. به نمازش اهتمام فراوان داشت و به خلافت بسیار علاقه داشت. از اموال جماعت بسیار مراقبت میکرد. به هر کس که باهاش رابطه داشت خیلی محبت میکرد. او از همه اعضای جماعت مراقبت میکرد. او همیشه تلاش میکرد که فرزندان خود را با تربیت عالی فراهم کند. مادرش نیز گفته است که هرگز با صدای بلند در برابر پدر و مادرش صحبت نمی کرد، چنان که در قرآن کریم آمده است که هیچ کلمه‌ای که بیانگر انزجار باشد در برابر پدر و مادرش به زبان نیاورد. هرگز اسرار دیگران را فاش نمی کرد و امور محرمانه جماعت را فاش نمی کرد. همسرش می گوید که اگر موضوع خاصی را از بیرون می شنیدند از او می پرسیدند و او می گفت که این اطلاعات امانتی است و بنابراین چیزی در این مورد به او نمی گوید. او به اقامه نماز به جماعت اهمیت زیادی می داد و فرزندان خود را نیز در این باره نصیحت می کرد. او همیشه سعی می کرد از فرزندان و همسرش در خانه مراقبت کند و تمام نیازهای آنها را برآورده کند. او به تمام روابط خود بسیار وفادار بود. دخترش رمیسه می گوید پدرم بسیار متواضع و پارسا بود. او همیشه از فقرا مراقبت می کرد. بسیار عاقل و دانا بود. همیشه اطاعت می کرد. در اقامه نماز تهجد منظم بود. او روشی بسیار منحصر به فرد برای ارائه آموزش اخلاقی به ما داشت که با اشاره چشم به ما می آموخت. او همیشه به فکر تربیت اخلاقی ما بود و همیشه به ما می گفت که ما واقف نو هستیم و همیشه مراقب این موضوع باشیم. من می توانستم از او سوالات مختلفی بپرسم و صرف نظر از وضعیتی که او در آن بود هرگز از پاسخ دادن به سوالات من اکراه نشان نمی داد. روحان احمد که مبلغ است و در حال حاضر اسیر است می گوید این فرصت را داشتم که مدت زیادی زیر نظر و آموزش او کار کنم.
او همیشه مانند یک دوست دلسوز مرا راهنمایی می‌کرد. او بسیار مهربان و انسان خوبی بود و از مهارت‌های رهبری بالایی برخوردار بود. او خدمتگزار بسیار مخلص جماعت بود و سخاوت و فطرت دلسوز و بی‌نظیر بود. و همچنین برای کسانی که به دلیل ایمان به زندان افتاده‌اند دعا کنید که خداوند متعال موجبات آزادی سریع آنها را عنایت فرماید. خداوند متعال برای آن مرحوم مغفرت و رحمت واسعی و علو درجات عنایت فرماید و فرزندان و همسر و مادرش نیز صبر و استقامت عنایت فرماید و فرزندانش را قادر سازد تا به کارهای نیکش ادامه دهند. سومین ذکر از پروفسور دکتر محمد اسحاق داوودا از کوتونو بینن است. او اخیراً در سن 60 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. او از خاندان داوودا بینن بود که اعضای آن اولین کسانی بودند که احمدیه را در بینن پذیرفتند. اولین احمدی در بینن محترم ذکرالله داوودا بین عموی پدری او بود. پدرش عیسی داوودا تا زمان مرگش به عنوان معاون امیر ملی بینن خدمت کرد. آن مرحوم در سال 1359 در حالی که هنوز طلبه بود به کوشش تبلیغ ذکرالله داوودا احمدیه پذیرفت. پس از قبولی احمدیه به همراه عمویش به تبلیغ پدر و مادر خود پرداخت. پس از مدتی پدر و مادرش نیز احمدیه را پذیرفتند. در سال 2022 دکترای جانور شناسی را از دانشگاهی در سنگال گرفت. پس از بازگشت به بینن به عنوان استاد دانشگاه پاراکو در بینن منصوب شد. وی با توجه به توانایی‌های فکری خود در کنفرانس‌های بسیاری در داخل و خارج از کشور شرکت کرد. او این فرصت را پیدا کرد تا مدت‌ها به عنوان صدر خدام الاحمدیه بینن خدمت کند. وی در دوران دانشجویی وصیت کرد و این گونه این افتخار را داشت که اولین موسی بینن شود. همسر وی ریحانه داوودا که در حال حاضر به عنوان سکرتری ملی تربیت فعالیت می‌کند میگوید من بعد از ازدواج با تبلیغ شوهرم احمدیه را پذیرفتم. او ابتدا یسر قرآن و سپس قرآن کریم را به من آموخت. او فردی بسیار نجیب، قابل اعتماد و دلسوز بود و به فقرا رسیدگی می‌کرد. او همیشه آماده خدمت در کار جماعت بود و در نماز تهجدش منظم بود. همیشه به من توصیه می‌کرد که در خانه قرآن را بخوانم تا از این طریق رحمت خداوند متعال بر خانه ما جاری شود. او در ادامه میگوید زمانی که او به عنوان معاون دانشگاه کار می‌کرد یک روز زنی با گریه نسته آمد و گفت دخترش در امتحان رد می‌شود، باید قبول شود. او گفت که اگر قبول نکند شوهرش دیگر شهری او را نمی‌دهد و او را می‌زند. پول زیادی به خود آورد و خواست به او بدهد. آقای داوودا گفت اگر مردم با پرداخت پول بگذارند فقیر هرگز نمی‌توانند بگذارند. شما این پول را به اینجا آوردید تا به من رشوه بدهید، اما من احمدی هستم و چنین کاری نمی کنم. شما باید این پول را پس بگیرید و از این پول شهری دهید و اگر کم بود من به شما پول اضافه می دهم. اما رشوه گرفتن و رد کردن دخترت نمی تواند اتفاق بیفتد. در هر صورت او کیسه پول را نزد او گذاشت و رفت. به او گفتم کیسه پول هنوز اینجاست و او آن را برداشت و نزد حسابدار دانشگاه برد. پس از بازگشت پول خانم پرسید از کجا می‌دانی کجا زندگی می‌کنی؟ زن که پول را پس می‌داد پاسخ داد که حسابدار دانشگاه به او گفته است او در واقع پول را گرفته بود و به حسابدار داده بود و به او گفته بود که آن را برگرداند. به دنبال آن جلسه در دانشگاه تشکیل شد که کل موضوع در حضور همه اساتید دانشگاه مطرح شد و هیئت دانشگاه اعلام کرد که مجموعاً 300,000 فرانک است و در حالی که این مبلغ فقط 150,000
فرانک است. با این حال این خود حسابدار بود که خلافکار بود. در هر صورت مخالفان وی با اتهام رشوه خواری می‌خواستند وی را از سمت معاونت برکنار کند، اما در تلاش خود ناکام ماندند و بعدها کارکنان دانشگاه و همکارانش صراحتاً اعلام کردند که وی فردی بسیار قابل اعتماد است و همیشه از بیوه‌های فقیر منطقه مراقبت می‌کرد و به تعمیر خانه‌های آنها کمک می‌کرد و با فرزندانشان با مهربانی رفتار می‌کرد و او به عضوی عشق می‌ورزید. در پی درگذشت وی بسیاری از اساتید گروه کشاورزی دانشگاه پاراکو برای ابراز همدردی حضور یافتند. پروفسور دکتر ابراهیم میگوید او فردی بسیار متواضع و صادق بود. او در دانشگاه معمولاً به نام پاپا بونور که یک کلمه فرانسوی است شناخته میشد و به معنای کسی است که به همه برکت میدهد. اگر کسی محتاج بود هر چه در جیبش داشت به او میداد و هرگز دست خالی نمیگذاشت. او بر خداوند متعال توکل کامل داشت. اسحاق داوودا عشق بی اندازه به حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلافت داشت. اونقدر به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم علاقه داشت که دعا میکرد خدایا سن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 63 سال بود، پس نگذارید بیشتر از اون عمر کنم. و یک بار به من مبلغی گفت که وقتی برای جراحی قلب فرانسه رفت او بیمار قلبی شد. دکتر بیمارستان سعی کرد انگشتر او را که روی آن نوشته شده بود آیا خداوند برای بندش کافی نیست در آورد ولی گفت این انگشتر را در نیاور. این انگشتر در زمان مرگم نزد من خواهد ماند، زیرا این نعمت‌های خداوند متعال است که همیشه به آن توجه دارم. میان کمر که اینجا در حال حاضر به عنوان امیر موقت خدمت می‌کند مسئول مبلغ است. میگوید زمانی که مبلغ منطقی در پاراکوا بودم به محض دریافت حقوق در پاکت می‌گذاشت و می‌آورد و بلا فاصله وصیت و سایر اعانه‌های جماعت را می‌داد. همیشه خندان بود و در هنگام هر سختی و مشکل می‌گفت من دعا می‌کنم و به خلیفه وقت هم برای دعا نامه نوشتم. خداوند متعال آسانی فراهم می‌کند. از وی همسر، 2 دختر و 2 پسر به یادگار مانده است. دختر بزرگ او عزیزه مکست داوودا در حال حاضر در حال تکمیل دکترای خود در رشته کشاورزی است. هر 2 پسر رقیب داوودا و مسرور داوودا در رشته کامپیوتر تحصیل می‌کنند. خداوند متعال به فرزندانش توفیق داد که راه کارهای پدر را طی کنند و به آن مرحوم رحمت و مغفرت عنایت فرماید و مقامش را اطلاع ببخشد. بعد از نماز جمعه نماز میت را غایب اقامه می‌کنم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر